اینجا میبینید من وقتی که در نیرو هوایی ایران دوره میدیدم، زمان جنگم برای دفاع از خاک مملکت رفتم، وقتی که نگاه میکنم ایران منه، آذربایجان جزوشه، بلوچستان جزوشه، کردستان جزوشه، خوزستان جزوشه. حالا این منم، ممکنه بعضیا بپذیرن، ممکنه بعضیا نپذیرن، ولی یک وجب از این خاک جابجا بشه، اون ایران دیگه ایران من نیست. و مسئله یکپارچگی کشور یکی از اصول کلیدی است. شوخی بردارم نیست، تعارف هم با کسی ندارید. یا ایران یکپارچه رو قبول دارید یا ندارید. اگه ندارید یعنی پس ایران میخواد تیکه تیکه بشه دیگه. کدوم ایرانی هستش که حاضر کشورش تیکه تیکه بشه؟ و من بارها شده با همیهنان بلوچ، کرد، آذری، دیگران صحبت بارها داشتم در تو تمام مدت. همیشه گفتن من اول ایرانیم، بعد خودم رو یک بلوچ یا یک کرد یا آذری میدونم.